تفاوت ماده تاریک و انرژی تاریک در چیه؟ نیروی گرانش که همه چیز رو به هم نزدیک میکنه و به سوی هم میکشه به عنوان ترمزی برای گسترش جهان عمل میکنه و سرعت انبساط رو کاهش میده. اما سوال اینجاست که چقدر سرعت انبساط جهان کاهش پیدا میکنه؟ در کمال تعجب دانشمندان دریافتند که نه تنها گسترش جهان کند نمیشه بلکه سرعت پیدا میکنه، چیزی که خلاف گرانشه، چیزی که دانشمندان اونو انرژی تاریک مینامن. دانشمندان با محاسبه انرژی لازم برای غلبه بر گرانش تعیین کردند که انرژی تاریک بیش از 73% از جهان رو تشکیل میده. ماده تاریک تقریباً 23% دیگر رو تشکیل میده و کمتر از 5% از مواد بصری و قابل دیدن مثل ستاره ها، سیارات و ابرهای گازی باقی جهان رو تشکیل میدن. وقتی به اون فکر میکنین بسیار شگفت انگیزه. سلام، به چنل ساینتیا خوش اومدین. بدون معطلی بریم سراغ موضوع جذاب و شگفت انگیز امروزمون که در مورد ماده تاریک و انرژی تاریکه. اما ازتون میخوایم لطفاً قبل از شروع به چنلمون سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. انرژی تاریک چیه؟ در کیهان شناسی انرژی تاریک نوعی انرژی فرضی و شگفت انگیزه که سرعت انبساط جهان رو زیادتر میکنه. انرژی تاریک رایج ترین راه برای توضیح دادن مشاهدات اخیره که میگن جهان با آهنگ رو به افزایشی با شتاب منبسط میشه. در مدل استاندارد کیهان شناسی حدود 73% از جرم انرژی جهان از انرژی تاریک ساخته شده. توضیح پیچیده ریاضیاتی انرژی تاریک نظریه میدان اسکالره. انرژی تاریک اسرارآمیزه. تقریباً 3/4 جهان رو این انرژی تشکیل میده. اما دانشمندان نه تنها در مورد اینکه انرژی تاریک چیه مطمئن نیستن، بلکه در مورد نحوه عملکرد اون هم اطمینانی ندارن. ماده تاریک چیه؟ ماده تاریک در اخترشناسی و کیهانشناسی ماده‌ای فرضیه که چون از خودش نور گسیل یا بازتاب نمی‌کنه، نمیشه اونو مستقیماً دید. اما از اثرات گرانشی موجود بر روی اجسام مرئی مثل ستاره‌ها و کهکشان‌ها میشه به وجود اون پی برد. اجزای ماده تاریک جرم بسیار بیشتری از قسمت دیده شدنی کائنات دارن. فقط حدود 4% از مجموعه کل چگالی انرژی در کیهان رو میشه مستقیم مشاهده کرد. اونم با توجه به اثرهای گرانشی اون که این مقدار شامل باریون ها و تابش های الکترومغناطیسی هم میشه. همچنین تصور میشه که 23% از ماده تاریک تشکیل شده باشه و 72% باقی مونده رو هم انرژی تاریک تشکیل داده باشه، که مثل ماده تاریک در فضای کائنات توزیع شده و به همون اندازه ماده تاریک ناشناخته و مجهول باقی مونده. تفاوت انرژی تاریک و ماده تاریک. انرژی تاریک و ماده تاریک یکسان نیستن. همون جوری که از اسمشون پیداست، یکی ماده و اون یکی انرژیه. خوبه که بدونید ماده عبارت است از هر چیزی که دارای جرم و حجم باشه، اما انرژی به صورت توانایی انجام کار یا توانایی به حرکت در آوردن و یا ایجاد تغییر در ماده تعریف میشه. با این حال هر دو تاریک هستند. بازی گرانش یا جاذبه نقش مهمی در وجود انرژی تاریک و همچنین ماده تاریک داره و به وسیله اون این پدیده سنجیده میشه. مثل انرژی تاریک، ماده تاریک هم همچنان دانشمندان رو گیج میکنه. در حالی که انرژی تاریک نیروییه که جهان در حال گسترش رو شکل میده، ماده تاریک نحوه عمل کرده گروه های اشیا رو با هم توضیح میده. بازم به عبارت ساده تر میشه گفت که ماده تاریک در اخترشناسی و کیهانشناسی
ماده‌ای فرضیه که چون از خودش نور بازتاب نمی‌کنه، نمیشه اون رو مستقیماً دید. اما از اثرات گرانشی موجود بر روی اجسام مرئی مثل ستاره‌ها و کهکشان‌ها میشه به وجود اون پی برد. و انرژی تاریک نوعی انرژی فرضی و شگفت‌انگیزه که سرعت انبساط جهان رو افزایش میده. ماهیت فضا، زمان، انرژی و ماده چیه؟ خوشحال میشیم نظراتتون رو در بخش کامنت ها بخونیم. و اگر این ویدیو براتون جالب و قابل تفکر بود با لایکمون و معرفی به دوستانتون از ما حمایت کنین. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.